به نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو، قدم اول. چرا مهمتر از چگونه است؟ همانطور که در این برنامه یاد می‌گیرید، همیشه مهمتر است که بدانید چرا کاری را انجام می‌دهید تا اینکه چگونه انجامش می‌دهید. بعضی وقتها چگونه پرزحمت است، خسته کننده است یا حتی ناامید کننده است. اگر یک جواب راضی کننده برای چرا نداشته باشید، احتمالاً به خودتان زحمت سر و کله زدن با چگونه را نخواهید داد. برای همین قبل از اینکه برویم سراغ طراحی بهترین سالتان، بگذارید توضیح دهم که چرا باید در قدم اول اهدافتان را مشخص کنید. تا یادت نرفته منو لایک کن. اگه این کانال رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کن تا بریم به سراغ قدم اول. وقتی در مراسم ترحیم یکی از استادانم پل جیلمیر شرکت کردم، یادم افتاد چه زندگی پربار، غنی و متفاوتی داشته. در زندگی اندازه 20 نفر روی هم به چیزهایی که میخواست رسید و تجربهشان کرد و در انجام دادنشان مشارکت داشت. با خواندن آگهی فوتش دوباره سرعت، کمیت و ارزش خالص اهدافم را بررسی کردم. اگر پل اینجا بود، احتمالاً به شما می گفت که دلیل کیفیت و کمیت موفقیت‌هایش 2 مهارت بوده است: تعیین هدف‌های بزرگ و تعهد به آنها. در واقع او یکی از اولین برنامه‌ها را در موضوعی که اسمش هست دینامیک تعیین هدف شخصی تدوین کرده است. بعضی از ایده هایی که با شما در میان میگذارم از مطالعه و تمرین با آن برنامه ها به دست آمده است. 2 صفت رایج انسان های خیلی موفق. بعضی وقتها مردم از من میترسند. صفتهای رایجی که در مصاحبه هایم با انسان های خیلی موفق به آنها برمیخورم چیستند؟ معمولاً فوری جوابشان را میدهم، چون اینها چیزهایی است که بین 100% آدم‌های موفق مشترک است. 1. تعهد خستگی ناپذیر به یادگیری و غیره. 2. اهدافی که به شکل واضح نوشته شده اند و برنامه‌های مشخصی برای رسیدن به آنها وجود دارد. حالا یک سوال از شما: اگر می‌دانستید با چند ساعت وقت گذاشتن می‌توانید نتایجی را که در زندگی می‌گیرید نسبت به بقیه همکاران و رقبایتان 10 برابر کنید و با نوشتن اهدافتان روی کاغذ می‌توانید دستاوردهایتان را 10 برابر کنید، این کار را می‌کردید؟ به نظرتان ارزشش را داشت؟ جواب ساده است، ولی شنیدن کی بود مانند دیدن. بگذارید مزیت‌هایی را توضیح دهم که اهداف مشخص شده برایتان دارند. مزیت تاثیرگذار سرعت. گذشته، تحصیلات و سطح فعلی موفقیتتان مهم نیست. اگر در مهارت‌ها و روش‌هایی که یادتان می‌دهم استاد شوید، خیلی زود می‌توانید بر تمام اطرافیانتان برتری پیدا کنید. می‌توانید بیش از پیش به پتانسیل بزرگی که در شما وجود دارد برسید و در عرض 1 سال به چیزی دست پیدا کنید که بقیه در کل زندگی به آن می‌رسند. می‌توانید به دستاوردهای خیلی بیشتری برسید، آن هم در کوتاه‌ترین بازه زمانی که فکرش را می‌کنید. یکی از آدم‌ها را دیدم که هوش متوسط داشتند و آدم‌های نابغه را پشت سر گذاشتند. کسی که بتواند مهارت مؤثر، تعیین هدف و دستیابی به آن را یاد بگیرد، ثروتمندتر، موفقتر و شادتر از نابغه‌هایی خواهد بود که حتی نمی‌دانند واقعاً چه می‌خواهند.
بگذارید اینطور بگویم، یک نابغه هنوز هم در یک کشور غریبه بدون نقشه گم می شود. حتی یک فرد کند ذهن هم اگر نقشه داشته باشد و طبق آن حرکت کند زودتر از او به مقصد می رسد. نقشه جایی را که می خواهید بروید تهیه کنید. این مثال نشان می دهد هدفها چگونه به شما جهت و سرعت می دهند. 3 پسر که مشغول کوهنوردی بودند به زمین می رسند. آنها یک مسابقه گذاشتند که ببینند چه کسی می تواند در یک خط مستقیم حرکت کند. 2 نفر اول هر قدم را بررسی می کردند و با دقت هر قدم را جلوی قدم بعدی می گذاشتند. وقتی به مسیر نگاه می کنند متوجه می شوند که یا زیگزاگ رفتند یا به یک سمت خم شدند. پسر سوم یک مسیر کاملا مستقیم را طی می کند. تازه خیلی هم سریعتر. چگونه این کار را کرده است؟ تمرکزش را روی یک درخت در دوردست جمع کرده و به سادگی به سمت آن حرکت کرده است. در حالی که اغلب مردم روی کاری که می کنند یا جایی که می خواهند بروند به صورت روزانه تمرکز می کنند. فقط وقتی شما اهدافی داشته باشید که به دوردست متمرکز شده اند می توانید به سریعترین و مستقیم ترین شکل ممکن به آن سمت حرکت کنید. یاد گرفتن هدف گذاری مهمترین مهارت برای موفقیت است. زندگیتان بدون هدف شبیه قایقی است که سکان ندارد. انگار با جریان آب حرکت می کنید و بارها می خورید به صخره. هدف گذاری مناسب شما را در قایق تندرویی می گذارد و به شما هدفی می دهد برای حرکت کردن. صاف می روید سمت مقصد و با سرعتی عالی به آن می رسید. کشف قدرت تسخیرناپذیر درونی. شده که قبل از اینکه تلاش کنید و شکست بخورید، بعد از اینکه هیجان ایجاد تغییر از بین رفت، متوجه شده اید که با انگیزه ماندن به آن اندازه که به هدفتان برسید سخت است. جای نگرانی نیست. این بار میتواند فرق داشته باشد. این بار کمکتان میکنم تا قدرت شکست ناپذیر درونی، نیروی محرکه و شور و انگیزه بی پایانتان را کشف کنید. نه، این قدرت اراده تان نیست. این قدرت چراست. این قدرت وادارتان می کند کوه‌ها را جابجا کنید، اقیانوس‌ها را با شنا کردن بپیمایید و از بین آتش بگذرید تا به هدفهایتان برسید. برای اینکه خستگی من هم در بره، اگه تا اینجا اومدی و منو لایک نکردی لطفاً لایک کن و این رو هم بدون که این کانال به همه زبونها میتونه زیرنویس بشه. بگذارید گزیده ای از کتاب اثر مرکب برایتان بیاورم. اگر تخته‌ای به عرض 25 سانتی متر و طول 3 متر را روی زمین میگذاشتم و میگفتم اگر از روی این تخته عبور کنید $20 به شما میدهم، آیا این کار را میکردید؟ این یک کار ساده و پولی بی درد سر است. چه می شود اگر همان تخته را بردارم و با آن پلی بین 2 ساختمان 100 طبقه بسازم؟ دیگر $20 برای عبور از روی تخته 3 متری کافی نیست و حتی این کار ممکن هم به نظر نمی رسد. درست است؟ احتمالاً به من نگاه می کردید و می گفتید نه، به هیچ وجه. با این حال اگر فرزندتان در ساختمان مقابل بود و ساختمان هم آتش گرفته بود، آیا برای نجات او از روی تخته می گذشتید؟ فوری و بدون هیچ سوالی این کار را می کردید، چه $20 در میان باشد چه نباشد. چرا بار اول که از شما خواستم از روی تخته‌ای که در ارتفاع قرار گرفته است بگذرید گفتید امکان ندارد، ولی بار دوم برای انجامش تردید نکردید؟ مگر ریسک ها و خطرها همان نیستند؟ پس چی تغییر کرد؟ چرای شما دلیلتان برای خواستن انجام آن کار
فهمیدید؟ وقتی دلیلتان به اندازه کافی بزرگ باشد، تقریباً هر کاری حاضرید انجام دهید. این داستانی است که کمک می کند این مسئله را به تصویر بکشیم. در کوه آند 2 قبیله دشمن هم وجود داشتند که به شکل نچندان دوستانه و غیر صلح‌آمیزی کنار هم زندگی می کردند. یکی در پایین کوه و دیگری در بالا. بالاخره روزی رسید که بالانشین‌های کوه به قصد غارت به دهکده پایین کوه هجوم آوردند و یک کودک را دزدیدند. بعد با این کودک به محل سکونتشان برگشتند و ناپدید شدند. ساکنان پایین کوه فهمیدند یکی از کودکانشان را از دست دادند و در بینشان نیست، ولی نمی‌دانستند چگونه از کوه بالا بروند. هیچ کدام از حقه هایی را که بالانشین ها به مرور زمان یاد گرفته بودند نمی‌دانستند و حتی نمی‌توانستند آنها را در این زمین‌های شیبدار تعقیب کنند یا بفهمند محل سکونتشان کجاست. ولی با همه این تفاصیل چند تا از بهترین مردانشان را گلچین کردند و برای پیدا کردن آن کودک گم شده به این سفر پرمخاطره فرستادند. مردان جنگجوی دهکده روش‌های مختلف بالا رفتن را یکی بعد از دیگری امتحان کردند و بعد از چند روز تلاش شبانه روزی بالاخره توانستند چند صد متری را به بالای کوهستان سفر کنند. ولی احساس ناامیدی و درماندگی داشتند و تصمیم گرفتند از هدفشان دست بکشند و برگردند پایین کوه. کم کم مشغول جمع کردن تجهیزات و لوازمشان برای برگشتن بودند که از دور مادر کودک را دیدند که سمت آنها می آید. وقتی مادر به گروه نزدیک شد، فهمیدند از بالای کوهی که آنها چند روز مشغول بالا رفتن از آن بودند دارد پایین می آید. در آخرین لحظات بچه ای را پشت مادر دیدند، ولی چگونه امکان داشت؟ از چه ترفندی استفاده کرده بود؟ یکی از مردان با او احوال پرسی کرد و پرسید: ما از این کوه نتوانستیم بالا برویم، تو چجوری توانستی این کار را بکنی؟ آن هم در حالی که ما قوی ترین و ماهرترین مردان قبیله از انجامش عاجز بوده ایم. مادر به صورتشان دقیق شد و گفت: این بچه شما نیست، این در واقع قدرت چرای انسان است که افکارش را لبریز از انگیزه برای انجام وظایف خسته کننده و پرزحمت دنیوی می کند. کل چگونگی های زندگی انسان بی‌معنی خواهد بود تا وقتی یک چرای قوی و کافی وجود نداشته باشد، تا وقتی خواسته ها و انگیزه تان را در مسیر درست قرار ندهید، تمام راه‌هایی که برای پیدا کردن یک زندگی بهتر جستجو می‌کنید از دست خواهید داد. در واقع اگر قدرت چرا که همان خواسته شماست کافی نباشد، تعهد و شکیباییتان به اندازه کافی قوی نخواهد بود و اینجوری شما مثل خیلی از انسان‌های دیگر خیلی زود ناامید خواهید شد و مسیرتان به یک زندگی یک نواخت ختم می شود. ولی این حقتان نیست. کسی پیروز است که همیشه دلیل موجهی برای چراییش در جهت رسیدن به بهترین شیوه انجام چگونگی یک موضوع دارد. در واقعیت می‌بینیم که این قضیه دائم تکرار می‌شود و همین نقطه عظمت و سربلندی برای به دست آوردن یک نتیجه فوق‌العاده است. حالا وقتش شده که قفل عشق، شور و جسارت را در اعماق وجودتان به کمک قدرت تسخیر ناپذیر و شکیبایی قدرت چرا باز کنیم. کسی که چرا برای زندگی داشته باشد می تواند با هر چگونگی بسازد. فریدریش نیچه. شیوه عملکرد سیستم هدفگذاری. الان وقتش است که راز هدفگذاری را برایتان افشا کنم.
با توجه به تجربه‌ای که دارید می توانید به آن چیزی که دنبالش هستید برسید و اگر ندانید که دنبال چه هستید، خب حتم داشته باشید به آن نمی رسید. ذات همه ما اینطور است که خلق شده ایم برای جستجوی مقصود و پیدا کردن هدف. ذهن ما همیشه تلاش می کند چیزی را که در جهان خارج وجود دارد همتراز چیزی کند که در جستجویش در باطنمان هستیم. وقتی ذهنتان را آموزش دهید که دنبال چیزی باشد که علاقه دارید، ذهنتان شروع می کند به دیدن علایقتان. در واقع مقصود و هدفی که خواسته های شما را شکل می دهد همیشه در اطرافتان می چرخد، ولی ذهن و چشمتان باید برای دیده‌اش آماده باشد. این در واقع شکلی است که قانون جاذبه بر اساس آن کار می کند، ولی این یک موضوع اسرارآمیز یا یک جادوی مبهم نیست که بعضی وقتها خودش را به این صورت نشان می دهد، بلکه خیلی ساده تر از این حرف است و فقط تمرین و پشتکار می خواهد. ما هر روز از طرف میلیاردها پیام تصویری، صوتی و فیزیکی احاطه شده ایم و برای اینکه این موضوع آرامشمان را از بین نبرد معمولاً بیش از 9.99% را نادیده می‌گیریم. شما همیشه چیزهایی که به آنها علاقه دارید و در ذهنتان تصور می‌کنید می‌شنوید و تجربه می‌کنید. می‌بینید چقدر ساده است؟ همانطور که می‌بینید به هیچ وجه یک معمای اسرارآمیز نیست و کاملاً منطقی است. شما به هر چیزی که در ذهنتان به آن فکر می کنید در محیطی بیرونی به آن توجه می کنید و اینطور است که ناگهان در معرض دیدتان قرار می گیرد. تا حالا شده قصد خرید یک ماشین را داشته باشید و بعد از انتخاب مدلی که می خواهید آن را در هر جای شهر ببینید؟ در این مرحله شما تعداد خیلی زیادی از آن ماشین را در گوشه و کنار خیابان و شهر خواهید دید. این ماشین ها قبلتر هم وجود داشتند ولی شما به آنها توجه نمی کردید و این علت وجود نداشتنشان از نظر شماست. وقتی اهدافتان را مشخص می کنید در واقع برای مغزتان چیزی را انتخاب کرده اید تا روی آن تمرکز کند. با این کار مغزتان دو چشم جدید خواهد داشت که از آن لحظه به بعد با دیدی جدید به آدم‌ها، موقعیت‌ها، مکالمات، منابع و ایده‌ها نگاه می‌کند. این تغییر کمکتان می‌کند تطبیق سازی مناسبی انجام دهید. بین خواسته‌های درونیتان و چیزی که در بیرون اتفاق می‌افتد این خیلی ساده است. ولی فرق کار در دیدن، تجربه کردن و ترسیم ایده ها و انسان های درون زندگی ماست. البته بعد از انتخاب هدف اصلیمان. در این کتاب راهنماییتان می کنم که چگونه تمام مشکلات احتمالی را برطرف کنید و از این مطمئن می شویم فرمول ارزشمندی برای رسیدن به اهداف اصلی و رویاهایی که در سر دارید در اختیارتان است. پس همین الان به آینه نگاه کنید و با خود قبلیتان خداحافظی کنید. زندگیتان از امروز تغییرات زیادی را به خودش می‌بیند. از حالا به شما هشدار می‌دهم که اگر می‌خواهید در این سفر با من همراه شوید باید کاملا جدی نسبت به تغییرات اساسی که در مسیر زندگیتان اتفاق می‌افتد برخورد کنید. باید در قبال رسیدن به حداکثر تواناییتان جدی باشید و نیروی درونی نهفته‌تان را آزاد کنید. باید نسبت به افکار قدیمیتان که می‌خواهند در گذشته نگهتان دارند قوی باشید و تصمیم‌های جدیدتان را با قدرت بگیرید. حالا وقتش است که رفتارهای جدیدتان را پایه‌ریزی کنید و مهارت‌های جدیدتان را به بقیه نشان دهید تا با عملکرد جدیدی به اهداف بزرگ امروزتان برسید.
برای این رقابت آماده اید؟ اگر عزمتان را جزم کرده اید و آماده ورود به این پروسه هستید، قول می دهم که این یکی از مهمترین تصمیم هایی خواهد بود که تا امروز در زندگیتان گرفته اید تا به موفقیت برسید. به شخصه می توانم این را برایتان تضمین کنم. وقت عمل. در اولین قدم بروید به صفحه 73 کتاب و فرم تعهدنامه تان را پر کنید و زیرش امضا بزنید. متعهد بودن مثل باردار بودن است، یا هستید یا نیستید. پس همین الان به صفحه 73 کتاب بروید و آن را پر کنید. من این صفحه را به صورت عکس در همین ویدیو برای شما قرار می دهم تا بتونین از اون استفاده کنین و اون تعهدنامه رو برای خودتون پر کنین و امضا بزنید. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.